شهري أنزل الله به أعظم ذكري يغفر الله لمن صام احتسابا كلما أسلف من ذنب ووزري. رمضان ماه رحمت، مغفرت، معنویت و کسب اجر و پاداش می باشد و پر واضح است که اگر آداب روزه اعم از آداب واجب یا مستحب آن رعایت گردد، اجر و پاداش بیشتری نصیب روزه‌دار می گردد. اخلاص در روزه. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم می فرماید: من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. کسی که ماه رمضان را از روی ایمان و برای حصول اجر و پاداش روزه بگیرد، گناهان گذشته‌اش آمرزیده می شوند. لذا جا دارد که هدف یک انسان مسلمان از روزه گرفتن صرفاً رضایت و خوشنودی الله متعال باشد و طلب شهرت و ریا در عملش نقشی نداشته باشد. و باید دانست که یکی از شرایط پذیرش عبادات اخلاص می باشد و هیچ عملی بدون اخلاص پذیرفته نمی شود. پرهیز از ارتکاب گناه مانند دروغ، غیبت و غیره. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم می فرماید: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه و شرابه. هر کس که دروغگویی و عمل به مقتضای آن را ترک نکند، الله متعال نیازی ندارد که او خوردن و نوشیدن را ترک کند. یک انسان مسلمان باید در همه اوقات از ارتکاب گناه و اعمال ناپسند مانند دروغ گفتن، گوش دادن به محرمات، غیبت کردن، سخنچینی و غیره پرهیز نماید. اما در ماه مبارک رمضان و هنگام روزه حرمت و گناه این اعمال افزایش می‌یابد و باعث می‌گردد تا اجر و پاداش روزه از بین برود. زیرا روزه تنها به معنای ترک خوردن و آشامیدن نیست، بلکه شایسته است که تمام اعضای بدن انسان مسلمان روزه باشد. پایبندی روزه‌دار به نمازهای پنجگانه با جماعت. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم می‌فرماید: صلاة احدكم في جماعة تزيد على صلاته في سوقه و بیته 20 درجة. نماز یکی از شما با جماعت بر نمازی که در بازار یا خانه‌اش بخواند 20 اندی برابر برتری دارد. مهمترین رکن اسلام بعد از شهادتین نماز می باشد و برای انسان روزه‌دار اهمیت آن افزایش می یابد. لذا باید تلاش کند تا نمازهای پنجگانه خود را با جماعت و در مسجد ادا نماید. سحری خوردن. سحری خوردن یکی از سنت‌های مؤکده به شمار می‌رود. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم می‌فرماید: تسحروا فإن في السحور برکه. سحری بخورید، زیرا در خوردن سحری خیر و برکت نهفته است. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم می‌فرماید: فصل ما بین صیامنا و صیام اهل الكتاب اکلة السحر. تفاوت میان روزه ما و روزه اهل کتاب خوردن سحری است. و سنت است که سحری تا نزدیکی طلوع صبح صادق به تأخیر انداخته شود. زید بن ثابت رضی الله عنه میگوید: با رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم سحری خوردیم و سپس برای نماز فجر برخاستیم. مردم پرسیدند میان سحری و نماز چقدر فاصله وجود داشت. زید رضی الله عنه پاسخ داد: به اندازه خواندن 50 آیه.
اهمیت دادن به روزه در شرایط دشوار. برخی تلاش می‌کنند به بهانه‌های مختلف مانند بیماری‌های جزئی، کسالت و ناراحتی‌های معمولی خود را از نعمت روزه‌داری محروم نمایند. اما یک انسان مؤمن برعکس با توجه به فضایل بزرگ و بسیار روزه گرفتن در ماه مبارک رمضان تلاش می‌نماید تا از این فضل بزرگ محروم نگردد. فراگیری فقه و احکام روزه. انسان مسلمان باید با احکام و آداب روزه آشنایی داشته باشد و برای این کار لازم است در کلاس‌ها و جلسات سخنرانی علما که به این موضوع اختصاص دارد شرکت نماید تا روش صحیح روزه گرفتن را بیاموزد. حضور در نماز تراویح و قیام. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم می‌فرماید: من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. هر کس شب‌های رمضان را با قصد حصول ثواب و اخلاص با عبادت و نماز زنده نگه دارد، تمامی گناهان گذشته‌اش بخشیده می‌شود. اعتکاف و کثرت تلاوت قرآن. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ماه رمضان ماهی است که در آن قرآن به عنوان راهنمای مردم و نشانه‌های هدایت و جدا کننده حق و باطل نازل شده است. ابن عباس رضی الله عنهما میگوید: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم سخاوتمندترین انسانها بود و سخاوتمندتر از هر وقت زمانی بود که در ماه رمضان جبرئیل نزد ایشان می آمد و در تمام شبهای رمضان قرآن را با رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم تکرار می نمود و رسول رحمت صلی الله علیه و آله و سلم در پخش خیر و نیکی از بادهای وزنده نیز سبقت می گرفت. افطاری دادن به فقرا و نیازمندان. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم می‌فرماید: من فطر صائما كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيء. هر کس به روزداری افطاری بدهد، پاداشی مانند اجر و پاداش روزدار به او میرسد، بدون آنکه چیزی از پاداش روزدار کم شود. بیوت الله روح وعمار بابتهال وتراويح ووتر وترى الناس إلى الفضل استباقا بزكاة وبإحسان وبر. فيه شهر الخير يا أعظم شهري أنزل الله به أعظم ذكري يغفر الله لمن صام احتسابا كلما أسلف من ذنب ووزري.